سلام، من دیگه مام شما رو میخوام ببرم به کشوری که اسمش فرانسه است. فرانسه واسه خیلی چیزاش معروفه، برای آثار باستانیش، غذای خفنش. من خودم تجربه غذاشو دارم، خیلی خوبه. ما الان توی کشور ایرانیم، در قاره آسیا. ایران ما توی خاورمیانه قرار داره و پر از آثار باستانی دیدنیه. آثار باستانی که خیلی هاشون الان دیگه توی ایران نیستن. حالا ما میخواییم بریم به قاره اروپا تا اونجا هم ببینیم. قاره اروپا قاره خیلی سرسبزیه و یکی از کشورهای مهم و بزرگ اون فرانسه. البته به پای ایران ما نمیرسه. پای تخت فرانسه پاریسه و پاریس معروف به شهر عشق و مد. گفتم که سرآشپزهای خیلی خوبی هم داره. معروف ترین رود اونجا رود سنه. درست در سمت راست رود سن کاخ موزه لوور قرار داره. اینترنت خیلی ضعیفه، ولی همین جوری که میبینیم فضا خیلی بزرگه، چون این کاخ پادشاه‌های فرانسه بوده. اما یه روز لویی 14 تصمیم گرفت بره تو کاخ ورسای زندگی کنه که توی منطقه یک پاریس نیست. پس کاخ قبلش رو تبدیل کرد به موزه. همین موزه لووری که میخوام براتون بگم. کاخ قدیمی از 5 طبقه و 3 بال تشکیل شده، اما با گذشت زمان بخش هایی بهش اضافه شده. مثلا همین پیرامیدی که دارین الان این وسط میبینین. لویی 14 سعی کرد همه آثار باستانی از کل دنیا رو جمع کنه و بیاره توی موزه لوور، و بعد از اون هم این روال هنوز ادامه داشت و خیلی هم توی این کار موفق بودن، چون آثار باستانی در اینجا وجود داره که مردم خود اون کشورها هم بیخبرن ازشون. فقط آثار باستانی توی این موزه وجود نداره، آثار فرهنگی هنری هم توی این موزه حتی وجود داره. تابلوهای بسیار زیبا از هنرمندای کل دنیا و حتی مجسمه‌های خیلی تا آسمون زیبا، مجسمه‌های از اثر میکلانج و حتی تابلوهایی از آثار پیکاسو و داوینچی. حتی شایعه شده که بیشتر آثار موزه لوور به نمایش گذاشته نشده. خدا میدونه اونا دیگه چیه. خود فرانسوی ها که خیلی به موزه لوور افتخار میکنن، اما مردم کل دنیا نظرات مختلفی دارن. بعضی از مردم میگن آثار باستانیشون دزدیده شده و باید به کشورشون برگرده، اما بعضی دیگه میگن اگر در کشورشون باقی مون تا حالا اون آثار باستانی از بین رفته بودن و اینطوری از خیلی از خرابی ها و جنگ ها حفظ شدن و مردم بقیه کشورها هم با تمدنشون آشنا میشن.